تصورم این بود که فارغ التحصیل شدیم فرش قرمز برام پهنه، بفرمایید داخل، بفرمایید کار کنید تا بهتون پول بدیم. تمام عوامل رو جمع می‌کنیم حدوداً 70% مصاحبه شونده‌ها رو به خاطر سافت اسکیلزشون، به خاطر کامیونیکیشنشون، به خاطر کانفیدنسشون رد میکنن. و خیلی مهمه که برای هر جاب پستینگی مختص همون نوشته بشه. سی وی که من قبلا داشتم فقط یه دونه بود، اگه برای سی پلاس پلاس بود من برای جاوا میفرستادم به امید اینکه یک فرجی حاصل بشه. پرفکشنیست نباشین، اینکه آقا من باید خدای فست ای پی آی باشم یا خدای لنگ چین باشم تا اینکه بتونم اینترویو پاس کنم. من میفهمم که تو میگی من ممکنه که سی شارپ هم بلد نباشم، ولی اینو فریم میکنه که من آدم توانمندی ام. کامل خواست نابود کنه. گفتش که چرا میگی پرفکتی؟ تو اصلا سی شارپ دات نت بلد نیستی. من خودم اگه یه نفر تو مسابقه اینطوری میگه آقا ای برای من همین آدمو میخوام، چون شاید الان سی شارپ بلد نیست، 2 سال یه تکنولوژی میاد که بعد اونو یاد بگیره. اصلا فست لرنر بودن مهمتره. سلام خدمت دوستان، امیدوارم سلامت و سرحال باشید هر جا که صدای منو میشنوید. این سری پادکست هایی که داریم شروع میکنیم یه سری پادکست هایی که میخوایم با بچه هایی که ما کمکشون کردیم جواب فر بگیرن صحبت بکنیم و تجربهشون رو به اشتراک بذارم با شما و من امیدوارم این اشتراک تجربه به درد شما بخوره و درسایی رو بتونید ازش یاد بگیرید که به شما کمک بکنه به اون جواب فر و فرصت شغلی مورد علاقه خودتون دست پیدا بکنیم. این جلسه مهمونمون که جلسه اولمون هست، این مهمون خیلی خاص داریم، دوست خیلی خوب خودم آقای مصطفی جنگلیه. داستان خیلی داستان جالبیه. ما توی حدوداً 12 هفته از یه حالت سرگشتگی و یا حتی ناامیدی به یه جواب فر خیلی خوب رسیدیم و میخوایم از مصطفی بپرسیم که اول از همه خودش رو به ما معرفی بکنه و مسیری که اومده رو بگه و داشته چی رو تارگت میکرده، چی رو تارگت نمیکرده، چه چیزی براش در حقیقت کار نکرده، کار کرده. با هم دیگه میخوایم بریم جلو و من توی مسیر حالا سوال بیشتری هم ازش میپرسم. سلام مصطفی جان، بفرمایید. سلام محمد جان، سلام خدمت دوستان. مصطفی هستم، فارغ التحصیل کارشناسی ارشد از یونیورسیتی آف واترلو. بعد افتخار اینو داشتم که با محمد جان و تیمش همکاری کنم و کمک خیلی بزرگی کردن تو اینکه بتونم یه جواب فر خیلی خوبی بگیرم. تقریبا میشه گفت از 0 تا 100 و واقعا کار خیلی بزرگی کردن و تقریبا 9 ماهی هستش که دنبال این جاب بودیم. تصورم از این که اون موقع قبل از اینکه شروع کنم به جاب آفر گرفتن و پروسه جاب گرفتن و این داستانا، تصورم این بود که فارغ التحصیل شدیم فرش قرمز برام پهنه که بفرمایید داخل، بفرمایید کار کنید تا بهتون پول بدیم. بعد با همون تصور خودم شروع کردم. تارگتم روی بک اند سیستم دیولپمنت بود و فقطم روی جاوا و اسپرینگ بود و روی همین فوکس کرده بودم. تقریبا هلوش 4 ماه 5 ماه اینطورا روی همین فوکس کرده بودم. بعد دیگه با محمد جان کانکت شدیم، متوجه شدم که همچین کاری میکنن، خیلی خوشحال شدم. شروع کردیم کارمونو و خیلی تغییرات اعمال شد و خیلی از اسپکت‌های مختلف و یه چند ماهی روی خودم کار کردم، روی چند ماهی روی اسکیلام کار کردم، استراتژیمون رو تغییر دادیم و خیلی مسائل دیگه که کمک کردش تا به جواب آفر خیلی خوبی برسیم. خب خیلی هم عالی، ممنون. من دوست دارم اینو بپرسم که سعی کن تا حد ممکن به نظرم حتی اسم تکنولوژی دیتیل مثلا چیکار کردی، مثلا همین جاوا اسپرینگ بوت بوده، روی چه اسکیلی وقت گذاشتی، چی اون موقع به نظر دلایل ریجکشنت بوده، مثلا یه چیزی که شاید خیلی باز بچه‌ها اخیراً آگاه‌تر شدن، مثلا چقدر دعوت به مصاحبه میشدی، آیا مثلا مشکل ATSC داشته، مشکل ATSC نداشته، اینکه مثلا تو کانادا اکسپریانس داشتی نداشتی تاثیر داشته، یا مثلا جاب فیرای دانشگاه بعد از فارغ التحصیلی و نتورکینگ چقدر تاثیر داشته نداشته. سعی کن واقعا مثل یک کسی که مثل با خود 9 ماه پیشت صحبت میکنی و میخوای این تجربیات رو بهش انتقال بدی، بگو مثلا این میث و یه سری افسانه و اشتباهات اینا و مسیر درست اینه و اینا جواب میده. با این دید بخوای توضیح بدی به ما چی میگی؟ خب ببین، مسائل و مشکلات زیاد بودن، یکی دوتا هم نبودش. حالا با دیتیل راجع به هر کدومشون صحبت میکنم.
ولی اینطور من شروع کردم که اول گفتم که خب برای من خیلی مهم بودش که سریعتر من جاب رو پیدا کنم بعد از فارغ تحصیلی و فوکس کردم روی چیزی که مختص خودم بود، چون توی دانشگاه کلا توی ریسرچ با جاوا کار میکردم و حالا تا یه حدودی هم پایتون. بعد دیگه سرچ کردم که چه جابی بهتر هستش که بتونم از طریق جاوا واردش بشم و وارد این به این نتیجه رسیدم که وارد جاوا اسپرینگ بوت بشم. استراتژی اپلایم هم اینجوری بودش که خب خیلی ساده من یه سی وی درست کرده بودم و کاملا فقط یک دونه سی وی بودش. سعی کرده بودم که دیتیل همه چیز رو بنویسم، سعی کرده بودم که پرفکت باشه ولی چیز اضافی نباشه، چیزی هم کم نباشه. این سی وی رو درست کرده بودم و دیگه لینکدین رو باز میکردیم، جاوا سرچ میکردیم، جاوا اسپرینگ بوت هر چی هست فقط اپلای میکردیم. یعنی دیگه نگران نه دیگه اصلا فکر میکردم که کانکشن مهمه یا مهم نیستش، صرفا اپلای میکردم و منتظر میموندم تا بالاخره یکی جواب بدم. شاید حدوداً 200 تا 300 تا فکر میکنم اپلای کرده بودم جاب رو تو عرض 4 تا 5 ماه. توی اون هولوش 5 تا یا 6 تا جاب اینترویو گرفتم و خب مسئله بعدی ایجاد میشه. خود جاب اینترویو بالاخره گرفتنش به معنی نیست که تو جابو گرفتی. خود اون جاب اینترویو خیلی خیلی مهمه که چجور پاسش کنی. خود اون پاس کردن اون جاب اینترویو خیلی مهمه، خیلی استراتژی ها میخوادش، خیلی چیزها رو باید در مد نظر قرار بدیم و این شدش که از اون 4-5 تا فقط یه دونش تونستم تا مرحله تکنیکال برسم و تکنیکال هم خب ریجکت شدم. 4-5 تا هم کلا رفت پی کارشون. بعد دیگه من با شما آشنا شدیم، یعنی آشنا که بودیم، ما از بچلر با هم دیگه هم کلاس بودیم، خیلی هم دوران خوشی داشتیم. ولی خب افتخار اینو داشتم که یه جور شما رو پیدا کنم و تقریبا 2-3 ماه اول میتینگ هایی که با هم داشتیم، اول مشکلای من رو پیدا کردین، مسائلی که ممکنه به یعنی داشتم به بنبست میخوردم با هم صحبت کردیم و روی اون مسائل کار کردیم. حالا چند تا رو من اشاره میکنم، چند تا از مهماشونو. یکی پروسه قبل از وارد شدن اصلا به هر اینترویو گرفتن اون برمیگرده به چند تا مسئله. برمیگرده به پرزنتیشن و برمیگرده به کانکشن. پرزنتیشن یعنی که خب اون سی وی خیلی مهمه، سی وی چطور ساخته بشه، چطور نوشته بشه و خیلی مهمه که برای هر جاب پستینگی مختص همون نوشته بشه. حتی اگر لازمه یه مقدار اضافی یا کمی بکنیم اشکال نداره، چون اضافه کمش توی جاب های مختلف ممکنه یه چند تا فریمورک جدید باشه، تو بلد باشی ولی اون فریمورک ها در حد آشناییت باشون باشه، اشکال نداره. چون دروغ نمیخوایم بگیم، ما می‌نویسیم که آقا من با این آشناییت دارم و اون توی اینترویو نحوه بیان کردن اونو حالا من اشاره میکنم چطور و نحوه بیان کردنش خیلی مهمه، هم توی سی وی هم توی مصاحبه، که آقا من با این آشناییت دارم، اکسپریانس اینو دارم، این اسکیلا رو دارم و خیلی باید نزدیک اون جاب پستینگ باشه. چون دیگه اخیراً دیگه اکثر این جاب ریکروترها میان چیکار میکنن، وقت ندارن که فرض کن برای هر جاب پستینگ 100 تا 200 تا اپلیکیشن دارن، بعد اینا میخوان دونه دونه نمیتونن همه رو بخونن. اینا اکثرا از AI استفاده میکنن که چقدر سیمیلاریتی هستش بین اون سی ویه و جاب پستینگی که ما گذاشتیم. فخب خیلی مهمه. این مشکل اول بودش که سی وی خیلی مهمه. سی وی که من قبلا داشتم فقط یه دونه بود، اگر برای سی پلاس پلاس بود من برای جاوا میفرستادم به امید اینکه یک فرجی حاصل بشه و خیلی مهمه. و اینکه ابزاری که خود شما داشتین خیلی کاربردی و خیلی خوب بودش که واسه هر جاب پستینگی قشنگ ما سی وی رزومه تیلور درست میکردیم که خیلی نزدیک اون باشه که واقعا همون جذب اولیه اتفاق بیفته، اون ریکروتر ببینه، یعنی توجهش جلب بشه آقا همچین کسی هست. حالا مراحل بعدیش، این مرحله اولشه. مرحله بعدیش اینه که خب وقتی این سی وی شما رو نگاه میکنن، مرحله بعدیش میرن نگاه میکنن که آقا واقعا تو چی کار کردی، که برمیگرده به اون سوشال مدیاهای تو، لینکدین تو برمیگرده، گیتاب تو برمیگرده
اگه گوگل اسکرول، اگه ریسرچی داریم به اون برمیگرده که تمامی اینها یه حالت دد بر من داشته باشه. یعنی لینکدینم تقریبا خالی بود، گیتابم اصلا اکتیو نبودش، اصلا هیچ خیلی پروژه داشتم، پروژه زیادی داشتم که کار کرده بودم، ولی اصلا نه کامیت شده بود، نه توی گیتاب بودش، یا اصلا خیلی مال قدیم بودش. و اینکه صحبتی که کردیم با شما، که صحبت کردم با شما، با امیر جان صحبت کردیم، اینی که قرار شد اینو بیاین درستش کنیم. اول بیایم این پرزنتیشن رو درست کنیم جوری باشه که اولا توی لینکدین از دیتیل از پاسیبل، تا جایی که میتونی دیتیل و تمام فریمورک هایی که تو باشون کار کردی و یا حتی باشون آشناییت داری اونا رو باید ذکر کنی. اون به طریق به یه شیوه خوب، به شیوه که قابل ارائه باشه، به شیوه که چشمو جذب کنه. یک مسئله دیگه راجب پست کردن و اکتیو بودن توی لینکدین هستش که حالا جلوتر میگم اونو. یک مسئله دیگه هم گیتاب هستش. خود گیتاب هم بالاخره اکتیو بودن نشون میده. حالا اون گرین ساین هایی که توی گرید اکتیویتی گیتاب هستش، این نشون میده که شما آیا اکتیو بودین قبلا یا نه. یعنی اینکه باید شما کاری کنین که حتی شده یه دونه کد بزنین، یه دونه کامیت انجام بدین در روز که اون گرین ساین اون روز رو بگیرین و حداقل 4 تا 5 بار در هفته گرین سایناشو بگیرین که نشون بدین آقا اکتیو و من دارم کد میزنم، دارم کدینگ خودم رو وارم نگه داشتم، که خلاصه اکتیو هستم، اینطور نیستش که بیخیال باشم. این راجب پرزنتیشن هستش. راجب استراتژی اپلای کردم، باز هم اینو من مشکل داشتم، این بودش که صرفا رزومه رو بفرست و منتظر باش تا بهت جواب بدن. کاری که یک استراتژی خیلی خوبی که شما انجام دادین اینه که کانکشن رو خیلی بولدش کردین. یعنی من توجه که کردم امیر یا شما اومدین جاب دیسکریپشنی که هسته شما رفتین پیدا کردین چه افرادی توی اون کمپانی هستن، چه افرادی توی اون تیم هستن، پیدا کنه بهشون ریکوست کانکشن بدین. کانکت که شدین بعد یه پیام مناسب بهشون بدین، کانونسش کنین که آقا من میخوام این جابو خیلی دوست دارم، عاشق این جابم، به من ریفرال بدین. و اون ریفرال خیلی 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 محکم و قویه. حالا این یکی از استراتژی خیلی قوی هستش که خیلی کاربردی بود. حالا جلوتر میگم چند تا از اینترویوامون ما رو به راحتی با همین ریفرال گرفتیم. بعد عرضم به حضورت که اینم در مورد استراتژی، در مورد استراتژی این که کانکشن خیلی مهمه علاوه بر سی وی و پرزنتیشن. مسئله بعدی راجب پاس کردن خود اینترویو هستش و راجب اسکیل ست ها هستش. یه مسئله‌ای که هستش، ما خیلی سعی میکنیم راجع پیدا کردن جاب خیلی محافظه‌کارانه باشیم. یعنی اینکه من چی رو بلدم و برم صرفا سراغ همون و روی همون فوکس کنم. ولی خب یه چیزی که ما نمیدونیم مارکت در زمان حال چطوریه، راجع به این چیزی اسکیلی که من دارم مارکت به چه صورته، چند تا رقیب هستن، چند تا کمپانی دارن اینا رو مثلا هایر استخدام میکنن، اینا رو ما نمیدونیم. کاری که میتونیم بکنیم چیه؟ اینه که اولا بریم دنبال اسکیل ست هایی که مال آپدیتد هستن، مال روز دنیا هستن، مال همین اخیراً جذاب به نظر میرسن. چیزی که بود، شما دوباره صحبتی که کردم همون اوایل همین صحبت کردیم که من شروع کردم به یادگیری چیزای جدید، این بودش که شما گفتن آقا اسپرینگ بوت جاوا اوکی خوبه ولی مارکتش انقدر تعریفی نداره، آدم جذاب نیست. اکثرا بخوان جاوا یا اسپرینگ بوت بگیرن میرن روی اونایی کار میکنن که قبلا اکسپریانس تو اینداستری داشتن، که یه چیزی بلدن، که صرفا ریسرچینگ نبوده. چیزی که شما معرفی کردین گفتین آقا برو دنبال فست ای پی آی، دنبال لنگ چین، علل خصوص لنگ چین که خیلی کمک کرد. حالا من جلوتر میگم چرا کمک کرد. لنگ چین این که ای آی اینتگریشن، گفتین آقا مارکت اینه، همه جا دارن دنبال این میگردن که اولا این که با یک تکنولوژی جدیدی باشه، تکنولوژی هم باشه که ریلیتد باشه به ای آی و ای آی اینتگریشن و یه سری فریم ورک های دیگه راجع به فرانت اند دیگه. من یادت باشه گفتم آقا من از فرانت اند حالم به هم میخوره، من اصلا دوست ندارم. حالا توهین نباشه کسی که این صرفا پرسونالیتی منه که دوست ندارم اصلا
با من مچ نیستش واقعا. ولی گفتی که آره برو صرفا در حد یه یادگیری بیسیک ریاکت جی اس، نکست جی اس، تایپ اسکریپت اینا رو یاد بگیر که حرفی برای گفتن داشته باشی و لزوما اونا نمیان از تو سوالات دیتیل بپرسن و واقعا هم همینطور بود. صرفا تو هر اکثر اینترویوهایی که رفتم این که سوال نمیکردن آقا اینجا چیه، چطور باید این کد رو بزنیم، چه کامپوننت چیه یا هوکا چیه، داستانا خیلی در حد بیسیک سوال میکردم. ولی اینو من اعتماد به نفسم داده بود که آقا مثلا من یه چیزی رو بلدم اضافه تر بر اون چیزی که توی جاب دسکریپشن هستش. و خب این یاد گرفتن این تکنولوژی ها خیلی مهمه، خیلی کمک میکنه و این راجع به اسکیل ست ها هستش که به نظرم باید دنبال چیزی باشیم که یک اینکه بروزتر باشه، دو پرفکشنیست نباشیم اینکه آقا من باید خدای فست ای پی آی باشم یا خدای لنگ چین باشم تا اینکه بتونم اینترویو پاس کنم. اصلا اینطور نیستش، اصلا اینطور نیست. در حد بیسیک شما اگر حتی در حد بیسیک هم بلد باشی شانس خودتو برای اینکه بتونی پاسش کنی بیشتر میکنی. چون واقعا توی اینترویوهای 1 ساعته 2 ساعته اونقدر زمان نیستش که راجع به تک تک اون فریم ورکایی که توی جاب لیست شده، تک تک اون تکنیکالا بیان ازت با دیتیل ازت سوال بخوان. اکثرا میان سوالایی که مثلا جنرال میپرسن، چیزای بیسیک میپرسن و حالا فوکس میکنن روی یه اسکیلی که خیلی به خصوص مال اون جاب هستش که پیدا کردن اونم آسونه. شما جاب دسکریپشن رو بخونی، ماهیت و نیچر اون جاب رو بفهمی، فهمی آقا من قراره فردا با این مواجه بشم توی اینترویو، قراره اینو از من دیتیل بخوام. و خب صرفا شاید 5 ساعت 6 ساعت پرکتیس کردن روی اون قبل از مصاحبه کاملا آمادتون میکنه. و دیگه حالا شما یه اسکیل ست های دیگه ای داریم علاوه بر اون که میتونه در واقع ساپلیمنت باشه، کمکتون کنه، ساپورت کنه توی اینترویو که محکم ظاهر بشین. این راجع به این مسئله. راجع به نکته آخرم که میخوام ذکر کنم راجع به خود اینترویو هست که بسیار مهم هستش. چند تا مسئله رو دخیل هستش توش و به نظر من مهمترین اون اعتماد به نفس هستش. اعتماد به نفسی که باید داشته باشی خیلی خیلی به شدت مهمه، بی نهایت مهمه. چیزی که شاید منو به جاب رسون اعتماد به نفسی بود که به مرور زمان به دست آوردم، حالا چه از طریق یاد گرفتن چیزهای جدید بود، چه از طریق تمرینایی که میکردم، حالا از طریق پلتفرم‌های مختلف. علل خصوص من با ای آی کار میکردم و پرکتیس میکردم صرفا قبل از هر اینترویو چند ساعت به صورت وایسی پرکتیس میکردم و این اعتماد به نفس به مرور زمان به دست اومد و باعث میشه که تو حتی اگر چیزی رو بلد نیستی اونجوری جلوه بدی که تو خدای اون هستی. حتی اینم قابل دستیابی هستش که تو یه چیزی رو بلد نیستی ولی به اونی میرسی که میتونی پرزنت کنی. حالا داستان چیه؟ آخرین اینترویویی که داشتم و داستان اینو نمیگم چون جالبه، همینی بود که جابو من گرفتم، جاب آفر رو گرفتم. جاب خیلی بزرگی هم اصلا خارج از تصور خودم بود که بتونم مثلا همچین جابی رو بتونم بگیرم. خیلی دیگه چیز شده بود که یعنی خیلی جاب بزرگی بود برای خودم، من خیلی خوب بود. اینطور بودش که قبل از اینترویو ما جاب دیسکریپشن اینو اپلای انجام شد، اینترویو ست شد و جاب دیسکریپشن رو من اومدم خوندم. امیر گفتش که آقا این جاب دیسکریپشنش اینه، فردا مثلا فردا نه چند روز دیگه تو اینترویو ست شده برات، بعد قرار بری اینترویو. نگاه کردم گفتم امیر من این اگه 10-12 تا اسکیل هستش من با هیچ کدوم از اینا کار نکردم، اصلا هیچ ایده ای ندارم که اینا چی هن. اصلا میدونم یعنی میدونم چی هن ولی اصلا من تا حالا دست بهشون نزدم. یکی از اونا این بودش که خود کور مسئله بود که سی شارپ دات نت بود. من اصلا حتی نگاه یک کد سی شارپ دات نت تا حالا نکرده بودم. من بک اند مثلا جاوا اسپرینگ بود کار کردم، پایتون فست ای پی آی کار کردم، از اون ور سی سی پلاس پلاس خیلی کد زدم ولی تا به حال مثلا سی شارپ و دات نت کار نکرده بودم. ولی اینطور بودش که حقیقت این بودش که خب اینو فهمیدم که آقا خیلی نزدیک جاواه، خیلی این نزدیکی، یعنی استایلشون یکیه، یادگیریشون یکیه. شاید من به عنوان کسی که حالا مثلا سافت انجینیر بودم 10-12 سال تو این زمینه بودم، برای من یادگیری شاید نهایتا 1 هفته 2 هفته طول بکشه تا به اون حد خوب برسم. و اینترویو شروع شد، اومد گفت خودتو معرفی کن.
من دیگه اعتماد به نفس رو خیلی به دست آورده بودم، با اینکه هیچ ایده راجع به اینا نداشتم. من شروع کردم آقا من اینجا گریجویت شدم، روی این مسائل کار کردم، جاوا اسپرینگ بوک، هیچ حرفی از سی شارپ دات نت نزدم، گفتم آقا جاوا کار کردم، اسپرینگ بوک، پایتون، بلا بلا اینا کار کردم. و آخرش هم گفتم که به نظر خودم من پرفکتم واسه این پوزیشن. نگفتم حتی خوبم یا اینکه مچ با من و اینا، نه، مستقیم رفتم سر حد مطلب، چون با این پیش زمینه رفته بودم که این اینترویو قرار یه پرکتیس بر من باشه، چون 10 12 تا اسکیل بودش که شاید مثلا هر جا مثلا نقطه ضعف منو بگیرن. ولی گفتم آقا من پرفکتم، من بهترینم برای اینجا. و در جا برگشت به من اینو گفت که یعنی کامل خواست نابود کنه. گفتش که چرا میگی پرفکتی؟ تو اصلا سی شارپ دات نت بلد نیستی، ما کسی رو میخوایم که سی شارپ دات نت بلد باشه بیاد این جابو بگیره. بعد دیگه گفتم آقا نه، من به خودم اعتماد دارم، I believe in myself. مطمئنم که توی زمینهای دیگه که کار کردم، توی حالا AWS با اون سیستماش کار کردم، با اون سرویساش کار کردم قبلا، نمیدونم سی شارپ دات نت هم قبلا کد زدم شاید چند سال پیش. ولی خب زمینه اختصاصی من این بوده، جاوا و اسپرینگ بوت و پایتون و فست ای پی آی، و راجع به اوورال بک‌اند که چجور کار میکنه و سیستماتیکش به چه صورته اطلاع دارم. و خب چون در 12 سال کار کردم توی زمینهای کامپیوتری، خیلی بر من راحتی که من یک هفته من قبل از اینکه از جاب آفر، از اینکه شروع کنم کارم، من میتونم خودم برسونم، هیچ کاری برای من ندارم. و همین جوابی که خودم دادم خودش یه اعتماد به نفس خیلی بزرگی بهم دادش، که سوالای خیلی سختی از من کردن در ادامه، ولی همون بیس قضیه‌ای که شروع شده بود و انقدر محکم ظاهر شدم، به خودم این اعتماد به نفس رو داد که آقا من هر سوالی کنم بلا استثنا، من حتی اگه جوابشم بلد نباشم یه جوری ارائه میدم که بلدم. و خب اینا شروع کردم، سوالایی میپرسیدن، سوالای نتورک پرسیدن، سوالی که اصلا هیچ ربطی تو جاب دسکریپشن نداشته، سوالایی پرسیدن که اصلا هیچ منشن نشده بود داخل جاب دسکریپشن. آقا ما میخوایم راجع به پروتکل‌های نتورک بدونی. حالا درسته مثلا کسی که بک اند میدونه یه چیزایی باید بدونه راجع به اون قضیه، ولی این بودش که سوالای خیلی پرت و جدا میپرسیدن صرفا برای اینکه نقطه ضعف پیدا کنن. و خب بلا استثنا من همشون رو خیلی با قدرت جواب دادم. یه جایی جوابشو بعدها فهمیدم که جواب اون سوالشو اشتباه دادم و طرف شروع کرده بود توضیح میداد که آقا نه، این جواب، مثلا این راه درسته، این استراتژی درسته که اینجا اتخاذ کنی. ولی من پافشاری میکردم که نه، بر اساس این من اعتقاد دارم که این درسته، با اینکه یعنی مقابلش وایستادم، صرفا حالت دسپریت نداشته باشم اوکی شما درست میگی آقا من اشتباه کردم فلان اینا. کل پوینتم از این استوری اینه که اعتماد به نفس خیلی مهمه، بیشتر از اسکیل ست، تکنیکال اسکیل، بیشتر از هر چیز دیگه این اعتماد به نفس مهمه. و این چطور به دست میاد؟ یکی این که گفتم سعی کنید از هر تکنولوژی یه چنگی بزنید، در کنار تمام اون تکنولوژی که شما میدونید و فوکس کردین روش، یه چنگی از این اون بزنید. دو اینکه پرکتیس خیلی مهمه، پرکتیسی که خدا شکر دیگه تو زمانی هستیم ای آی هستش به عنوان یک ابزار قدرتمند، راحت ما میتونیم اینترویو ماکینگ درست کنیم و پرکتیس کنیم. قبل از اون اینترویوی که من آخری که داشتم، من هولوش شاید بگم 6 تا 8 ساعت من فقط پرکتیس کردم، از طریق وایس پرکتیس کردم با چت جی بی تی که سوالای مختلف رو بذار جلوی پام، من جواب میدم، جوابمو بیا ایراداشو بگو چطور میتونم بهتر کنم، دوباره جواب میدم، دوباره ریفاین کن، دوباره جواب میدم، over and over again and again. این پرکتیس اعتماد به نفس میده، چون تا زمانی که چیزی که تو ذهنمون رو به بیان نیاریم تو دلمون نمیشینه. تا زمانی که داریم فکر میکنیم ما خوب هستیم ولی بیانش نمیکنیم، نمیتونیم زمان مصاحبهمون رو بیانش کنیم به اون طرز خوب. واسه همین پرکتیسینگ هم خیلی مهمه. و بالاتر از همه اینا اعتماد به نفس. واقعا دارم میگم شاید هلوش فکر کنم 10 12 تا اینترویو در مجموع داشتم تو این 9 ماه. اینی که چیزی که پوینت خیلی مهمی که گرفتم ازشون که اعتماد به نفس خیلی مهم و بالاتر، on top priority. دوم این که
خیلی وقتا اصلا سوالاتی که اصلا چیزایی که توی جاب دیسکریپشن از نمیپرسن، یا اگر بپرسن صرفا ازش رد میشن، صرفا سوال میکنن که آقا تو مثلا با ریاکت کار کردی یا نه. آره کار کردم. و دروغ که نداریم، دروغ که نمیخوایم بگیم، واقعا رفتم چنگ زدم، قبلا 4 تا کدم زدم، 4 تا بیسیکش هم میدونم. و خب همین اینم راجع به این مسئله هستش. و راجع به این که حتی اگر اشتباه هم دارید میگی، اشتباهتون رو محکم بگین. حتی اگر داری میگی آقا یه جواب اشتباه میدی، جوابتو محکم بده. اون کسی رو میخواد که و اگر حالا به اشتباه پی بردی، به طریقه درستش بیان کنی که آقا به نظرم، آره به نظر من اینجا این مسئله ایراد داشتش یا همچین چیزی. و این اوورال مشکلاتی بودش که باهاش دست و پنجه نرم کردم چند ماه پیش. و خب طی تقریبا 3-4 ماه گذشته که با هم کار کردیم، روش خیلی این مسئله کار کردیم. راجع به سی وی باشه، راجع به پرزنتیشن باشه، راجع به اسکیل ستا باشه، راجع به اینکه چطور کانفیدنس به دست بیاری، و راجع به اینکه چطور پاس کنی اینترویو رو. این در مجموع چیزایی بودش که خواستم شیر کنم. امیدوارم مثبت باشه. خیلی عالی. من که خودم خیلی استفاده کردم راستش باید بگم. و من یکی دو تا سوال بپرسم. گفتید جاب آفر خیلی جاب آفر بزرگی بود. اگه میتونید در مورد آفر و شرکتی که آفر گرفتی و اینا به ما یه مقدار توضیح بدی، چون نه من اشاره نکردم و چیزایی که خودت راحتی و شیر بکنی و در مورد اصلا موقع شغلی که گرفتی بهمون بگو، بچه‌ها بدونن. خب خود شرکت آرک ترید هستش، یه شرکت برای دیستریبیوشن الکتریسیتی، یه میدل بین کاستومر و بین ارگانیزیشن که پرودیوس میکنن الکتریسیتی دارن. اینا یه سیستم ای آی دارن که کلا این کارا رو براشون انجام میده. و خب قرار من روی این سیستم ای آی رو قسمت بک اند سیستمش کار کنم. با سی شارپ دات نت هستش. سرویس هایی که دارن اکثرا روی آمازون هستش، سرویس های آمازون استفاده میکنن. و اینکه راجع به پی فقط میتونم بگم پیمنت خوبیه. چیزی هستش که شاید مستقیما بعد از دانشگاه، فارغ التحصیل شدن از دانشگاه، بهش فکر میکردم که همچین جاب با این پیمنت میرم. ولی خب اوور تایم فهمیدم که یه خورده باید نباید اوور تایم فهمیدم که میتونم این توقعام یه خورده بیارم پایین‌تر تا اینکه بتونم وارد اون جابه بشم. ولی خب در حقیقت اون تصور اولیه که داشتم درست بود و فقط طریقه کاری که انجام میدادم زیاد درست نبود. و خب با طریقه درست عمل کردیم، رسیدیم به همون چیزی که اول دوست داشتم. و خب بک‌اند هستش چیزی که دوست داشتم و قسمتش AI هستش. صحبتی که کردیم اینکه ایمپروومنت میتونی پروگرس داشته باشی و وارد حتی تیممون بشی که AI کار میکنن، چون این چیزی بودش که همیشه دوست داشتم واردش بشم، همیشه دوست داشتم روش کار کنم. و کمپانی خیلی خوبی هستش، خیلی کیر میکنن، خیلی ارزش قائلن. یه کمپانی هست اکثرا هایراشونی که نگاه میکنه اکثرا فارغ التحصیلن، نیروهای جوون هستن و نیروهایی هستن که اکثرا نگاه میکنی ایده پرور بودن. یعنی ایده دوست داشتن دنبال ایده و کریتیویتی باشن، نه اینکه صرفا بیان اینجا آقا این تسک تو متد رو برای ما امروز بزن کدشو و تموم شد، کلاک اوت کن برو خدافظ. نه، میخواد که آقا دنبال این باشی که اگر این مشکل هست به نظر تو چطور میشه این مشکل ما برطرف کنیم، یا اگر همچین چیزی وجود داره چه راههایی میخوای ارائه بدی برای اینکه بهبودش بدیم این بخشو. و اوورال چیزی هستش که واقعا خیلی دوست داشتم و خب خدا رو شکر بهش رسیدیم. خیلی هم عالی، خدا رو شکر. خیلی خوشم. همین رو بخواستم ازت بپرسم. من یه در حقیقت تیک‌اوی خودم، مهمترین تیک‌اوی، یعنی وان پوینتی که بخوام بگم برای خودم خیلی تاکید داشته و به نظر من خیلی درسته و برخلاف تصور بچه‌هاست که از اینترویو رد میشن. اتفاقا یعنی که اینترویوی ها، یعنی کسایی که مصاحبه میشن، حسشونی که بخاطر مسائل تکنیکال و فنی رد میشن. ولی وقتی این یه سروی انجام شده، من توی یه ریپوی پابلیکی که دارم اونجا اصلا سروی رو گذاشتم، اینترویو را تمام عوامل رو جمع میکنی، حدوداً 70% مصاحبه شونده ها رو به خاطر سافت اسکیلزشون
به خاطر کامیونیکیشنشون، به خاطر کانفیدنسشون رد میکنن. و این خیلی حرف درستیه و من چیزی که خیلی دوست داشتم و برای خودم خیلی آورده بود به عنوان یه تکنیک بخوایم یاد بگیریم اینه که آقا ما شما کانفیدنس بسازی، الان با ای آی میتونی تمرین کنی و وقتی تو واسه هر اینترویو مثلا تو میگی 6 تا 8 ساعت تمرین میکردی، خیلیه. خب معلومه اگه 6 تا 8 ساعت تمرین بکنیم با کانفیدنس میره توی جلسه و حتی اگه بلد نباشیم مسئله فریمینگ. یعنی شما من میفهمم که تو میگی آقا من ممکنه که سی شارپ هم بلد نباشم ولی اینو فریم میکنم که آقا من آدم توانمندیم و سافت‌ور انجینیر خوبیم و اگه لازم باشه اسکیل یاد بگیرم، فست لرنرم، مثلا قبل اینکه به کار برسم من اینو یاد گرفتم. من خودم اگه یه نفر تو مسابقه اینطوری بگم آقا ای ولاله من همین آدمو میخوام، چون شاید الان سی شارپ بلد نیست، 2 سال دیگه یه تکنولوژی میاد که بعد اونو یاد بگیری. اصلا فست لرنر بودن مهمتره. من چه جالبی نمیدونم واقعا مثلا همه و اتفاق میفته. من خودم 2 تا آفری که گرفتم تو خارج ایران، هر جفتش زبان برنامه‌نویسی نبود که توش مسلط بودم. یعنی اولیش که تو C++ بود که من مسلط نبودم، بیشتر کریرم خودم پایتون کار کرده بودم. دومی هم روبی بود، اصلا روبی کلا کار نکردم از بیخ. یعنی خیلی جالب بود. آقا دست گل درد نکنه. من میخوام یه جنبندی واسه دوستان شنونده انجام بدم. ما یه سرویسی که در حقیقت داریم، حالا مصطفی هم بهش اشاره کرد توی بحثا، اینطوری که با یه سری تعداد محدودی، مثلا ظرفیتمون شاید مجموعاً بین 5 تا 10 نفر باشه، شروع میکنیم بچه‌ای که دنبال آفرن تو خارج ایرانن و کمکشون میکنیم از همون اول استراتژی، نحوه ورود به مارکت، اسکیل ستایی که باید یاد بگیرن، پرزنتیشنشون، لینکدینشون، گیت هابشون، سی ویشون، و ما خودمون از طرفشون شروع میکنیم اپلای کردن که بچه‌ها بیشتر تایمشون رو کارهای جاب اپلای کردن در واقع هدر ندن واقعا و بشینن اسکیلاشون رو بهبود بدن و واسه مصاحبه آماده بشن. این مدل همکاری که ما الان در حقیقت داریم. من حالا یه لینکی رو توی در حقیقت کپشن زیر میذارم، چون ما الان فکر کنم 3 نفر یا 4 نفر ظرفیت داریم که میخوایم اپلیکنت جدید بگیریم. میتونید براش اقدام بکنید. ابزاری هم که مصطفی بهش اشاره کرد واسه تیلورینگ رزومه، اون پابلیکش کردیم، لینک اونم میذارم. حتی اگه توی پروگرام اون نیومدید میتونید از ابزار اون استفاده بکنید و یواش یواش داریم کامیونیتی هم حول اون میسازیم. مصطفی جان خیلی ممنون از وقتی گذاشتی. من خودم واقعا برای خودم خیلی آموزنده بود، لطف کردی. ان شاءالله که بتونم حضوری هم ببینمت. هر جا که هستی موفق باشی. فعلا خداحافظ.